مادرم که داشت آشپزخانه درس میداد بداره با صدا میکرد که بچه هم پیاز که گلابیگک شد باز بانجان رو میره پرسی بگاره با سعی میکنم که از گلابی تیر نشه جور هستی؟ سلام بخیر هستی؟ خیرتی؟ شکر فرق بلاری چرا تو گرفته هستی؟ ولی در هوا یخ هست ها؟ هوا یخ هست هوا یخ هست؟ بله ها خال یک جمپر منپر بگی یک کمپل بگی وقت شهر ما دیگه کمپل دیگه وقت بار از دیگه برگستم چای شیرین است تلخ؟ تلخ تلخ؟ چرا شیرین نیست که هضمش کنه نه؟ چای شیرین بکی کنه خدا چه خوب خنده کوی کشمیشی که میگن نه؟ این اون زمان وقتی که عروسی میشد مردم طفل خودن نمیبرد عروسی این فرهنگ حالا خارجی ها دارن مگر ما در اون زمان این فرهنگ داشتیم دیگه هم خیر برکت کنم او خدا نگیرید سر همی دیگ بیا که همی دیگ ما یک در صحیح بیا که چشمی نشالی جا خوبی در خب یکی یک دور بخود همی دور بند شده یکی به نام یاد خدا سلام هموطنان عزیز بیننده‌های خوب آریانا نیوز و کسایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین سلام و وقت هم شما بخیر باشه خدا کنه در گوشه دنیا که هستین و دور از تمام دلهرگی ها و تشویش های زندگی باشین یک زندگی خوش و آرام داشته باشین امروز هوای کابل بارانی است ما هم دیگه دلک ما بسیار تنگ شده بود بسیار دق آورده بودیم گزارش ها را شما همیشه تعقیب میکنین از هر جایی که ما بر شما گزارش داشتیم اونا تعقیب کردین دیدین که از بخش های مختلف کابل امروز دیگه از بس که دق آوردیم گفتیم دیگه بریم به طرف قرغه یک چکر بزنیم و ما که میگم بریم به طرف قرغه چکر بزنیم شما کتما هستین دیگه این یک چیز واضح است باز یک ذره یک سودا مودام گرفتیم یک 20 روپیه یک بانجان رومی و کچالو و پیاز و مرچ تازه یک ذره یک گوشت هم گرفتیم خلاصه هم کل چی میگن
تنگ توبره میگن چی میگن اونو کلش از یک سال بیادر جمع کردیم حتی هوا هم خود خود آوردیم. گفتیم بیاییم که امروز یک شوربه کم تو مزه‌دار میبینیم. اگر شوربه خواستیم کمک آوش زیاد میکنیم، اگر خورمه‌ای خوردیم بیادر آوش کم میپرتیم. خب منتها ببینیم که امروز مزه‌دار میانیم، مقصد ما هم آشپزی دست کم نگیریم. خب به هر صورتش ما یک تعداد چیزا را آماده کرده بودیم، از قبل توته کردیم. یک او چی میگن، یک دو او گرفتیمشان. یک او قبل از اینکه کت شما گپ بزنم بر شما قصه بکنم که چطور این طرف آمدیم، بعض چیزاش تنظیم کرده بودیم. کل چیز آماده است تا گاز. اما سر ما تصویر ببینید دیگه که او قرقز باش من که کمکی بکنم خدا که شما تصویر پشت سر ببینید. امروز بر علاوه از اینکه گفتیم دقیقاً ما رفتش هوا بسیار مقبول است، آسمان ابر است، باران میباره، میده باران است، اما یک کمک جگرخون شدیم به خاطر از اینکه اینجا دیدیم که زیاد هتل‌ها جمع کردن، نیستن، رفتن. پیش از گزارش ما پرسان کردم که در این مردم کجا هستی، یا رستورانت ها نیست و کس دیدن نمیشه. باز گفتن که بیادر یک ذره کار خرابی است، بعضیا کاروبار طرف شروع کردن، همه قسم ماندن اینجا دیگه تو خالی ماندن. باز یک ذره جگرخون شدیم. اگر نه سالهای قبل که میامدی در قرقه نام خدا جمع جوش بود، مردم بود میامدن از دعایی میکردن. حتی در زمستانات ما بر شما گزارش داشتیم از قرقه، یا در رمضان اگه یادتان باشه. اما خب به هر صورتش کشتیرکا هم تو پژمرده استاد است. نمیخوایم تصویر بد داشته باشم بر شما شوار جگرخون بسازم که بگین والا این نفیس میگه بسیار کار خرابی است، وضعیت خراب است. خب هرچی که رضای پروردگار است دیگه. یک روز در یک حالت هستیم، یک روز در دیگه حالت هستیم. اینم تو زندگی بالاخره چرخ روزگار تو خورده میره دیگه. این یک کمک جگرخون شده. خب به هر صورتش بیایم بخیر دیگه که زیاد گپ زدم، شروع کنم برای شما امروز ببینین. باز یک نمرام بتین که آشپزی ما چه رقمی است دیگه. کل چیزایش هم میپرتیم. باز بخیر یک چکر ببرایم بر شما طرف سرکم بالا ببینیم که کسی هست نیست. باز هم یک سر میزنیم به هر صورتش. خب بیایم دیگه که بخیر اولین کار که میکنیم چی است که گاز در میدیم و روشن میکنیم. روشن میکنیم. خب باش که من از اینجا اینه بگیرم. بازم باش که جای کسی گم شده. این گاز هم کم انداختی و آدم. دیگه باک صفا ششتیم دیگه دلتان بیخی جمع باشه. امی وقتی که آشپزی میکنه آدم باز کسایی که با سلیقه باشه کل چیز در پیش دوستش میباشه. باز کسایی که یک ذره یک تنبل باشه دیگه بیادر پیاز در شرق از بیادر کچالو در غرب از بیادر گوشت هر چیزی که پخته میکنن اون رقمی است. اما این نظم خو میبینین دیگه. نام خدا کنه که چیزا رو کلش دیده بگیرین که باز تو نشه که بگین والله چقدر بی سلیقه بود. این سعی کنین ما چور نمیخونم، کل چیز همیشه است. فقط دست بلند کو بگی بسم الله. روغن از اینجا باش که زیاد نشه. بس نیست او بچه باش که یک نفر کتماز بیادر بسیار چرب میخوره. که حالا نگویه که بیادر قاطی خو نیست که بیادر که کم انداختی. سلیقه را میبینیم. خب تا که آماده میشه باید ما چون که کار در کجاست
آماده باش که گاز هم تیز مونده میذاره. همین پیاز ریزه کردن بسیار سخت است. باز کسا میگه که پیاز در او باید بانی که باز اونمو تندیش میگه بگیره مترک نی. اینم هم یک ذره دست میتپانم مقصد که خب همین بسش نیست. یکی دیگهش هم خیلی ریزه کنیم دگاله پیازو خرچه کردیم گفتی یکام تا پیسه رفته دگاله ریشه چی بانیم. پیاز خب بیخی چی میگن؟ روغن خب بیخی آماده است. اما تاجون کردم باید دیره فرق کنیم که کدام رقم ماشاءالله. یارک میبینین یارم ما کلش پاک صفا کشته بیخی دلتان. یادش بخیر یک وقت که خود بودیم باز همین مادرم که داشت پسخانه درس میداد بگاره با صدا میکرد که بچه هم پیاز که گلابیگک شد باز بانجان رو میره پرسید بگاره ما سعی میکنم که از گلابی تیر نشه. جان و جور از بخیر هستی؟ همینجا یک رفیقه که ما آمده کجا بودی تو بلک ما پرسانه تکده هستی؟ بیا ده که اینو چاش میمان هستی بخیر زیز؟ خب ای باشه ایجا یک چند دانگک سیرام ریزه کنیم. باش خیره که مرچ یک جای پرده مرچ ها مرچ سرخ است. یک نفر که تماس بسیار مشهور است. مرچ که تا میکنه آدم باز یکا وقت فکر آدم نمیشه که می دست میبره طرف چشه یک دکه میخوره بیادر یک ساعت دیگه بال نمیره. خب دو دانه مرچ هم بسش است بندازی میده دیگه باش که میگن کم است یکی دیگه رام برد. اینه بخیر یک دانه مرچ دیگه مضافهش کردم پرتیم دیگه ایره بخیر یک دقیقه بانیم که مگم باشه خبرش بگیریم. پیاز ما یک ذره کلان ریزه کردم به خاطر از اینکه باز چی نشه گفتم بیجی کارهای دیگه مونده اگر نازک ریزش میکردم با شاید که یک ذره چی میشد از گلابی تیر میشد باز میسوخت به او خاطر یک ذره کلان ریزش کردم که یک عالم کار دیگه داشتیم نه.
هنوز پیاز وقت داره. بیایم تا که او آماده میشه که با سیر مرچ بندازیم در مؤخرکاش. کچالو را یک دوتا کنیم خوب است. درست اندازیمش. یک دوتا دیگه هم نکنیمش. ها؟ پرچا. بیا که اینا تو یک کار کنیم. 4 دوتا باشه بسیار خوب است. گوشتم گوشت چی است؟ باش که خدا کنه که مایی که اینجا ماندیم که صدا بر شما درست بیه. اگر کمک پخشتر میاد دیگه ببخشید. گوشتم گوشت چی است؟ گوشت کمر است فکر میکنم. گوشت کمر گرفته بودیم نه؟ چی بود؟ گوشت استخواندار کمر است. بسیار خوب گوشت هم است. نگفته نمانه. منتها این گوشت به ما زیاد آمد. خو یک نفر ما ایزره که تو نام خدا. خدا یار جانش شیر جانش هم همیشه گفتیم که بازگاه میگه بخو تاوان در جیب ما است. خود دیگه به هر صورت باش که یک پیاز شور بتیم که مقصد از آشپز چی میگم من؟ از او آشپزای بی سلیقه و چی میگن تنبل و او رقمی نیست. اینه پیاز ببینین یک کمک دگام بانیمش نه گلابی نشده. یک کمک دگام وقت کار داره. تا اون چند دقیقه دیگه که وقت کار داره دیگه اینمی سیر و مرچ پرتیم به نظر من خوب است. نگفته نمانه که امی باران بیخی دیگه توقف کرد. باران نیست. کم کم مردم ها دیده میشه که نه شکر خدا تا که دیگه بیادر سر میکنیم. گفتی هم مردم ها گفتی هم آشپزا تا که دیگه آماده میشه بخیر مردم هم خواد آمد انشاءالله که کلشان قصه خواد کنیم. خب نوبت بانجان نیست. بانجان روی باز نسبت به پیاز کچالو نسبت به هر چیز ریزه کردنش یک ذره آسان تر است. بانجان روی ذره یک نرم است. باز خوب است. دیگه هم که به بانجان رومی بود دیگه و مزه نخواد. تا یک گپ است که باز از رب استفاده میکنم زیادتر کسا با بانجان رومی
نمیرسه. باز بعض چیزا هست که هم دو رب مندازن هم بانجان رومی باش کال فکر مایزی شد نسوزه یک دفعه بیاز باشه گفتم باز گپای ما زیاد نشد پیاز نزدیک بود که بسوز اما تاجل کرده بانجان رو میره غیلان دیم دمیانیش دیگه این پیاز بانجان رو می که بخیر خوب مستی کرد در روغن شد دیگه باز یک لبابی هم میتنه این حالا تا که سرخ شوه یک ذره وقت میگیره خب بیاییم که نمکش هم پرتیم همی حالا باش کالت زکوتاو میگن چی میگن از اونتون بانجان رو میرم انداختم سر پیاز دیگه شما تصویرش دیدید از این 4 مساله کام یک قاشقک مندازیم بس شد خب کار ما دیگه به جای رسیده که بخیر این پیاز و بانجان رومی و مرچ و سیریا کلش دیگه سر روغن آمده فقط آمده به که یک ذره یک گوشت که توش یک مستی کنه یک چند دقیقه یک سرخ شد بعد از او باز یک چند دقیقه بخار داده میشه بعد از او باز میشه سر دیگ بعد از او باز کچولی انداخته میشه باز بخار آخر دیگه کشیده میشه باز خورده میشه اما بسیار وقت است یک چیزی را براتون بگم خب یک چیزایی که میبینین اینیره این نفر که کتما از دیگه خمش نسینش حال ما چی دیگه نامشه بگیرم آن در گزارش‌های مزار دیده بودیم که چی را قلق شوروا ما را داد این آدم بسیار با سلیقه است اینو جور کرده به خاطر از اینکه ما در یگان دشت دکو در ما خود در گزارش‌ها میریم دیگه هر جای که رفتیم به خاطر که یگان شمال ممالی گپا میشه اونمو بیادر باز آتش اوسونه برای زیر دیگ به او خاطر دیگه بیخی آماده است که من باید گوشت پرتم خب این لالاگه که من آماده سلام چطوری بیایی جان جور است بخیر هستی خیرت است تو بیا اینجا بیا که سام صحیح تصویر تو ببینم چطوری لالا بخیر هستی شکر الله بشی همینجا یک بشی نام چیست نام فرمان جان دیگه ایمیل تازه رسید کجا بودی ما خانه بودم از خانه آمدیم از خانه آمدی اسپندی میگی آه خب امروز چند نفر اسپند کردی امروز والا میال آمدیم یک دو سه نفر اسپند کردیم 3 نفر اسپند کردی چند جمع کردی والا شکر شده دیگه یک سیری پا چله پا شده دیگه زیر پچل رو اینا دیگه میمان امروز چی میگن امروز میمان لالای تفیز هستی صحیح سوالش کنید جای ما نری دیگه نه نمیرم اینجا هستیم خب بخیر باشی ما گوشتم اندازم اما یک چیز دیگه رو به من نگفتی تنها اینم امروز کسی اینقدر فرصتی بود که ما آمدیم یا دیگه روزام نخرقه میایی توی خود میباشی ما روز میجستم بیرو بار خیلی میباشه فقط دو سه روز بارونیست کس نمیاد خب به خاطر باران نمیاد آه خب فامیلیون میجا کل مردم جمع میشه میان چکر زدن می تفریح قربانت خب همینجا یک باش خب باش که گوشت پرتم کالیجا نچسبه دیگه صحیح چی گفتی بگید همی جوریان اگه اسپندم کو کمی دیگم صحیح ها چی گفتی ها خب ما سر دیگه باید بسته کنیم
خاطر دیگه بسته میکنم. چی شد اسپند آماده شد؟ دیگه پرت بخیر که من میگم جدا اسپند نبکشی نمیجه که دیگه هم یک خیر برکت کنم. او خدا نگیرید سر همی دیگ بیا که همی دیگ ما یک ذره صحیح بیا که چشمی نجالی جا خود بیادر. خب یک در بود که دورش بند شوه یکی. چی گفتی؟ ها؟ برو بخیر. ای نما تو مگم اون حساب دیگه شه نخواندی نه اون چه رقم بود؟ نداری یا؟ برو قربانت شم سعیس همی اسفند ما کدی همی هم کلان گفت سعیس. خب بخیر باشی بسیار تشکر. راستی حال کجا میری؟ خب مقصد چاش میمان هستی سعیس؟ اینو دیگه ما هستم که جایی نری. خب باش که مستایم یک با کنم. سر یک خب خدا کنه دق نورده باشی. خدا کنه کار نتایج صحیح بوده باشه. بعد از وقتا امروز یک شب آشپزی زد سرم. این دیگه میمانیم به اصل نفر. ایره فقط بعد از یک بخارک دیگه کچالو را بازمند دازه ترتیب تنظیمش میکنه. مقصد فکرت باشه که کدام رقم نکنی اینجا خود دشمنی یک رقم نیست که حال نام ما بعد نشوه. در یک نفر میمانم داریم میبینیم دیگه که میمانم آخاد شد. بر صورتش بیاییم خیمه شما بخیزیم بازی را دیگه کارایش تنظیم میکند. یک دور بزنیم که دور بعد چی پس مردم آمد دیگه باران هم قرار کرد. ما دیگه فعلا دیگه مسئله دعاوی که پایش دیگه به اون نفر دیگه میمانم. بیاییم که ما شما پای میخی چی شده؟ دیگه کردنم چقدر سخت است نه؟ یک آمدم خانه که بیادر شور و بینم که یا میشه کل گپ سر از اونو خانه ماست. خب اوجه بسیار گپا داره بازور در وقت خوردن برتان میگم تو بیا بریم که همیشه یک دیگ کردیم اما قنا آمدی که بیادر یک پیاز پوست کنی یک کچالو را دست بزنی. همین رقمش سیاست. جور هستی و خیر هستی؟ لالا خودت خوب هستی؟ جانا که جور است؟ بی خیرتی است؟ خوب هستم. این غرفه تکت از دیگه از این کشتی ها؟ بله. چطور بود امروز؟ امروز خب بارندگی بود فعلا خیلی گپ نیست دیگه. سلسله مردم بازم بیدیم کشتی فعلا داخل آب است. کم مردم میاد. اونموز یک دو کشتی اونم رفیقا معلوم میشه که اونم جشی رو هم از شماست کشتی. بله. خب چند شده تکت؟ تکت خواهمو تکت سابق از دیگه نفر 100. بله. اگر در کلانش بشینه یا در خوردش بشینه؟ مشکل نیست کلیشم یک تکت داره. خب همین بچه ها که پیشتر پسان که همون لالای ما که اسفند میکرد او گفت دمی به خاطر که باران شده تو کسی نمیه. خب بارندگی است چرا داخل کشتی تر میشن. یا میرن یگان هتل جای میشینن یا عوام سرد است از خانه نمیرن. این گپ است دیگه. بله. ما بسیار با تشویش شدم تو کدام گپ نیست که هر روز نبوده باشه این لالای میگه. نه هیچ گپ نیست بسیار زیاد تشکر. بخیر باش. سلام. قربانم. خب این طرف هم کشتی یکا اونجا است اما به خاطر از اینکه ما اونجا بریم دیگه کسی نیست ما چی کنیم که اگه ما گپ بزنم باز بر شما یک رقم دق نیارین کتما. اما بیایم شما از اینجا یک چند تصویر بگیرین ما داستاست ما برایم طرف سرک چند تصویر مقبول ببینین از این کشتی ها و از این فضای خیلی دوست داشتنی. در یک پخته کردن مزیاد ششتم پایه میذاره خو برد هر چی میکنم اون یک رقم پایه دم خو میبره خارکا در پایه دم میخلنه با او خاطر دیگه فضای قرقه این رقم فضاست. باش گفتم برتان نشان بدم خدا کنه که جگرخون نشین مقصد دیگه امروز به خاطر بارانای رقمی است. یگان نفر دیده میشه که بهتر اما مثل از اون لالایم که در چوکیگه قرار ششته. بیایم من سرک تیر شم. خب
لالای ما میگه سرم درد میکنه، سردرد است. چیز ما بیخی همینجا گپای میادم رفت. چه قسم گپای میادم رفت؟ یعنی به خاطر از اینکه آدم یک چیزی را ببینه که در موردش گپ بزنه، وقتی چیزی نباشه باز چی را گپ بزنه. یک نفر همینجا بود و هم گفت که من خوب نیستم نمیخوایم گپ بزنم. ما هم گفتیم صحیح است. بیا انتقاد میگه سرم درد میکنه. بیا ما و شما تو پیش میریم ببینیم که دیگه کیا را پیدا کرده میتونیم براتون. یک 3 نفر خیلی اینجا هم شیشته. سلام، چطوری لالا؟ بخیر هستی؟ یا نه که جور است؟ بخیر باشی لالا. او در چی گپ شده؟ خیرتی است؟ خیرت است. اون کمپل توشک کل چیز از غیر خواب بزنی؟ بعد چی کنیم دیگه جای خنک شده بسیار زیاد. هوا سرده. حالا چی داری در غرفه؟ یه غرفه نمی خوراکه و انرژی نوشابه. انرژی نوشابه، اینم بسکیت و جوس همه چیزا داری. همه چیز هست. دسلاف کردی؟ دسلاف بله. ما ایتون باشه می دسلاف پرسان بکنیم باز دیگه شه. ها؟ دسلاف کردیم. خوب است حالا می دسلاف هم که کنی در بیکاری صحیح دیگه. بیکاری است چی کنیم دیگه اینجا ششتیم. بخیر باشی. باز از اینجا کرام میتین شما؟ کرام میتیم اک. چند کرام؟ مای 10,000. مای 10,000. تنها از یک غرفه؟ تنها از غرفه. چه رقم پورا میکنی؟ میشه دیگه کار میکنیم که پورا کنیم دیگه چطور کنیم. این غرفه چکک مکک نمیکنه؟ نه چکک نمیکنم. شب هم همیشه میبوشی؟ شب نمیرم خونه. خانه باز کجاست؟ یعنی سر بند. سر بند؟ بند قرغه این طرف. طرف فرمان. بیخی تناستی دیگه؟ تناستم. چشتانا باز دیک میکنی؟ رفیقم رفته میاره نه. نگفتن چی پخته کرد؟ چیپس میاره. از رستوران میخواد؟ از رستوران. شکر که جور هستی. بخیر باشی. دیدم قرار خواه میزدی تو خود انداخته بودی. نه بخیر باشی. ما اونموش یک دیک کردیم اگه آمدی نزدیک از بیا. سایز برو میایم. بخیر باشی قربان. یک چیز دیگه یک دیک کردیم کل منطقه گل مردم میگیم بیا بر دیک حالا جو بیادر دیگه رقم نشه. گفتی از مردم که بیادر یک لغمنان کردی حال کل قریه را خبر میکنی که ما دیک کردیم. خب جزی که اما چی میگن شخی های پای ما بره دیگه خب ما چیزی ندیدیم. یکی دو تکسیران همینجا هست. بیاییم که بریم ببینیم که های کلگی والا یک رقم پژمرده معلوم میشه. ما چه می کامرا چی داره؟ ما چه می کامرا چی داره؟ این کاکای ما را خود اوگار نکرد کامرا. چی حال داری کاکا؟ بخیر هستی؟ جان جور بخیر بخیر آمدین جور هستین. قربانت بخیر باشی. تاکسی داری؟ موتر که هست که خدمت ملل. به خدمت ملل. بله هست. بخیر باشی. به کار بگه برام؟ به کار آمدیم. یک شب روز است میچله شکر میکشیم چطور کنیم دیگه. خوی دنیا موتر است. مسئله خرچ لیم هفته است یا صحیح میشه؟ والله دیگه یک تر خشک میشه پشت کار بره یا غریبی میشه. اگه نبری دیگه هیچ مشکل نیست دیگه. حالا هر جایی که کار نکنی نمیشه. اگه کار کنی هست یک تر خشک. پیش واره خونی سال خوب از بازم شکر. بیا خیر. در جای تفریح مثل قرغه و پغمان اینجا مردم موتر شخصی داره دیگه که میره دیگه باز یا تاکسی هم میگیرن. چرا تاکسی هم از کل دنیا خو موتر نداره خاله. نیمش موتر داشته باشه نیم دیگه شخصی است. نیم دیگه بیچاره و غریب هم است. اگه وا نباشه ما چی بخوریم؟ اگه وا نباشه وا چی بره؟ خو نمیگه فاره داره دیگه وطن. برو خوب است. یعنی خیلی کسایی که موتر نداره تاکسی خو میاره تا اینجا می. در خدمتش هست تا 8 بجه شب میجا هستیم. میبریم چون تا خانه چون تا 7 بجه شب یعنی اینجا میباشی دیگه. تا 7 بجه شب هستیم. باز اینجا بیغمی است 7 بجه شب. هیچ مشکل نیست. امنیت برقرار است. فضل خدا گفتم مشکل نیست از طرف امنیت. بیخی دلجمی است. بیخی دلجمی است تا 9 بجه شب 2 بجه شب مردم اینجا فامیلی موتردارا یا میباشد. خیر ببینی. بخیر باشی. یادتان باشه که یک گزارش از شب قرغه بر شما می داشته باشیم یا از شام قرغه ببینیم که در شام که در این وقت ما ندیدیم کسر شما. باران هم است و کار و وظیفه هم است. روزای پنجشنبه و جمعه تا 8 9 10 بجه شب نمیشه مردم میباشد. تا 8 9 10 بجه. بله.
ولی تو که باشه خیلی خوب است دیگه، قدر هم که ما میگیم کسی نیست دیگه، تو را نه خالی خود روز کار و روزگار است، کلی مردم نکار و وظیفه خود است که اینی مشکل است. یعنی دیگه روزای جمعه و پنجشنبه بیجا و توکل خدا تا داوری شو مردم است. خیر بین. خانه دایی گرد پیش است؟ خانه نو بغل از طرف قلعه ساخی بالای قرغه. بالای قرغه او طرف تیر که میش طرف پخمان. بله سرک پروان خوج مسافر ولی سه. بخیر باشی. خانه نزدیک از یکی جمعی باشی تا 8 9 بجه اگه دیگه تاکسی ها نخواد باش. زیادتر بچه‌ها مثلا شهر و مثلا اینجا مختگیز دیگه ما خود دیگه یک 20 سال میشه نمیجه هستیم. کار و وظیفه نمیجه. نه شهر هم سواری موری رو میبریم شهر میریم و شهر هم میجه پس می. عادت کردیم. چیزی امر خدمت. شکر که جور است. چاش کدم ما میباشید. خوش میشیم. با خدا. همونجا یک چیز جور کردیم با خدا. نه سه نفر دیگه هم خبر کردیم اینجا. من نفهم که مردم از کجا آمده و تفریح. سلام. چی حال دارین؟ از پینجایی کم نتی دیگه. در پا چیز نمیشه. بخیر هستین. حالا خوب هستی. اینا دیدی پینجایی گفتم پینجایی هفتید. زیاد شد. بخیر باشین. چرا شما رفتید؟ بیا در پالیم که مقبول معلوم شه. بیا تو. شما چکر آمدید؟ والا نه چکر خونم نه کالای لباسایتان معلوم میشه که بیادر لباسای پلاوخوری پلاوخوری رو پوشیدین یا یک جایی که توی میشه میگن بالا کالا لباس مقبوله. این از خودت هم از بیادر ما اینجا چکر کابل ما رو پاک دیدی چی بود؟ کلی کابل ما دو تا رو پاک نه کل کابل اوت یک گپ نیست به خاطر که باران و چیزا شده بود ما هم تر شده بودیم. شما در کدام موتر بودین یا از کدام جای بودین تازه آمدین؟ نه در موتر آمدیم. در موتر آمدین. از کجا آمدید؟ از کابل آمدیم. من گفتم از جلال آباد آمدید. زیاد پیشتر رفیقای ما در پایین دیدیمشان باز رفتن به تفریح گفتن ما از جلال آباد آمدیم. مقصد هدف همیست که خدا کنه لذت ببرین از این فضا و همین هوای بسیار آرام که اصلا آدم آرام میکنه. تشکر. یک دقیقه زمین آرند و سر و صدا و چیغ و پیغ دور است. حالا رندام نیست. شارم فرصت است. نه شار کمی هر گپ که شوا جمع جوش خدا کنه. بیا خدا میرم. بخیر باشین. چیز خوردین بچه‌اش چه رقم میرین پس؟ نه آمدیم. نه آمدین. دلت از برید داخل ها یک دل. بسیار تشکر. بخیر باشین. بخیر بریم. بریم کم پیشتر بریم. یک بسیار زیاد تشکر. قربانتون بیادر که امروز گپ زدیم میگه چاشت میمانم همیشی از دور صدا میکنم میگه میمانم مشو. ما دو نموجه یک دیگ پخته کردیم. هگمیه بیا. امان خدا. خب اینجا هم دولیگکا و چرخ فلک است. چی گپ است؟ خیرتیست؟ بیا که یک دفعه از نزدیک نبینیم که میشه ما دل ما را که آرام میگیره. ها؟ جور هستی؟ سلام بخیر هستی؟ هستی خیرتی؟ شکر فرد. چرا تو گرفته هستی؟ والا در هوا یخ است. ها؟ هوا یخ است. هوا یخ است؟ بله حال یک جمپر منپر بگی یک کمپل بگی. وقت شهر ما دیگه کمپل دیگه وقت بار از دیگه برگستم. باور که مدلم بود که جمپر ما بکشم روز نفر گفت گمش که چی میکنی در این جوانی گفت نباید تو خنک بخوری. یعنی ما تو گفت مثل شاید تو هم گفته باشن که شهر از گمش که جمپر نگی. بله متاسفم. هم تو گفتن؟ بله متاسفم. خب راستی چند سال از خودت اینجا هستی؟ یه 2 سال میشه. 2 سال؟ بله امسال سال دوم است. چی میگن چرخ و فلک است؟ دامن آروز دیگه از فکا کشتی. دامن آروز؟ بله این دامن آروز ما ندیدیم. تو بیا دامن آروز رو ببینیم. در کجا دامن آروز؟ ها؟ این نمی دامن آروز است؟ دامن آروز. خو این از این شهر هم است. این دامن آروز میگن ها؟ باش اینجا استاد شیم کسایی که نمیفهمید این حال تصویرش ببینین. اینی گازکارا آمیانهش به نام دامن آروس میگن. اونو طرفش هم اسپکاست. خیره باز تصویرایش بر شما می داشته باشیم. تنها فعلا امیره براتون نشان دادم. راستی همین نام تا نگفتی؟ مای بلا. بله. در نمی هفته اگه بگویم چقدر کار کردی یا نمیشه. یعنی رفت آمده مردم در اینجا کم است زیاد از در دامن آروس میشینند اسپکا میشینند. خوب است میشینن میان. این امروز چند دفعه چالان کردی؟
امروز 2 دفعه. 2 دفعه بله تا بالا. تا بالا. چقدر پیسه شده؟ 2 دفعه دیگه اون پیسه مصرف خود کشیده دیگه پیسه همون تیل دیگه. برو اوش نگو دیگه دیش باشه یک راز باشه. بله یک رازه. بخیر باشی. یک گلاس چای بگه این دسته که چطور هستی؟ تو بیا کم پیش بیا. چی خوردی که سرش چای میخوری؟ هیچ هم نخورید. ها؟ مال چرا خنده میکنی؟ خصایی جواب بده. چی خوردی؟ در شکم گوشت چای خورده میشه؟ هوا یک ذره یخ است. هوا یک ذره خورد. خب چای صبح چی خوردی؟ چای صبح تخم. شک والا ثقیل خورده چای صبح ها؟ خب چای شیرین است تلخ؟ تلخ؟ چرا شیرین نیست که هضمش کنه نه؟ چای شیرین خدا با کی کنه. خدا چه خنده که کشمیشی که میگن نه؟ های ما اینم تا آدمکای تفخوشه اینم تو لالاگکای من خیلی دوست دارم بخاطر که بسیار هم تو در من جوش نوجوانی هستن خود زیادتر نمیفهمن هم چی از کجا میایم اگر من پرسان کنم چی کار میکنی؟ این دیگه هتل کار میکنم. شاگرد هستی؟ چند میتن؟ رو 100 روپیه. رو 100 روپیه؟ رو 100 روپیه مای 3000 مکتب میری؟ نه چرا؟ علاقه صنف چند میری که علاقه؟ صنف 6. صنف 6؟ مگم بچهش مکتب تا بخوام مشکل چی بود بو مشکل چی بود؟ مشکل پدرم بندی بود وقت حال نه سابق بندی خب انشالله تا دیگه دفعه بیاییم مکتب شروع کنیم صحیح است؟ میکنی شروع؟ قول است؟ وعده است؟ چشمکت خوشم نامد نه چشمک میگیرین چشم درد است رفیق شک چشمکت جوانی نکن مکتب بخوان بسیار کیف میکنم صحیح است؟ قبول است؟ مکتب بخوان روی خواری و زاری رو نمیبینی 100 سال بعد هم که شب بیادر در یک جای یک کار بار برد پیدا میشه صحیح است؟ قبول است؟ قبول است برو خداحافظ بسیار تشکر خب یک ذره قدم بزنیم دیگه که بازوشتی های ما خوب شوه که بیاده او بچه همون دیگه زابش چه رقم شد سا داری؟ چند دقیقه شده؟ میگن وقت کم داری بریم کالو دیگه او ظالمه دیگه بیادر نسوختانده باشه خوی کمک کتمه خوبم نیست یک جای نمینج شور نخوت است دیگه جای هم نخوت باشه اما تو نیست کاکا هم یک جای شور نخوت است نه السلام علیکم جانک جور است خیر است خیرتی است فامیلا دوستا رفیقا کلی خوب است الحمدلله شاگرد است نه برای بچه مثلا الحمدلله بسیار خوب این چقدر خوب پدر و بچه در کنار هم خدا را شکر به شک بخیر باشیم اونجا یک دانه بود نه اون را ما ندیدیم ما فکر میکنم اونجا را دیدیم باز دوستا رفتن نخواستن که ما گپ بزنن درست از یک کمره را که میبینن باز یک رقم کلیک فرار میکنن چون نمیفهم شاید زیر تاثیر میره یا گفتی یگانه که شهرم میخوره از مردم نه خدا چقدر صحبت میکنه نه ما کدام چیز خراب نگفتیم نه پیشتر همراهی بچه صحبت میکردیم گپا رو هم گوش نه کدام چیز خراب کن نگفتیم چیزی که هست حقیقت است دیگه بخیر باشین والا حالا تا اینجا که آمدیم فقط یک نیم خوراک چیز بخوریم شورنخود که گفت این رقم شورنخود دیگه نیست جایه میخوریم باز تا وقت کشتی های ما جور میشه یک دیگ پخته کردیم سر دیگه بسته کردیم دو پایین دیگه سر دیگه بسته کردیم گفتیم باز گوشت نسوزه و خراب سر دیگه بسته کردیم چیزا من انداختیم داخلش گوشت انداخت دیگه هیچ ما در نظرت نه در نظر من خدا نخواسته باشه خب باش که برای ما به خاطر زیاد نگرفتم که باز سیر نکنیم کنیم با نان خوردن نمیتونیم حال تا اینجا که آمدیم دیگه شور نخود آلا میگن علا میگن یک ذره نخوریم نمیشه رسمه نخود فروشی رو باید بگم که چی هست در بسته بند بگرد بگو دو دانه کاسر در یک دست بگه گرفت میگم جایزه والا خیلی طرفیه که باز تصویرش ببینیم از نزدیک میگه در بسته نمیجا دو دانه کاسر اگه کسی در یک دست گرفته تانوز بیخی میگه همون جرم زبان
جایزه هم داره ها؟ میگه جایزه هم داره اگه کسی 2 کاسه را در یک میفهم که اینا نمیتونن نوش پاک بکنن. بسیار کم بسیار کم. حالا 3 تارم میگیرم. 3 تا چیزا خرج داره. خب اونجا کاکای ما شوخی کرد. خب خیر خیلی اون مقصد زنه رو قصد باز. من خودتم از دیگه وقتا نمیگیرم اونه رو دیدین. دیدی که خود بخور. باز از اینجا من خوش یک کمک و چشم تو نمیدی چی باشه. اینه قرش رو با یه آدم دیگه میمان مزیاد خوردن نمیتونم. بسیار زیاد تشکر. خواهش میکنم خانم. بخیر باشی. شما هم همچنین. این است. برو باشه میمون. با عزت سر بلند. خانه آباد. کوکای ما تازه آمده طرفت بیای مشکل نیست؟ باش که موتر شخصی دارن یا تاکسی چطور پرسان کنم. سلام کوکا چطور هستی؟ جانا که جور چطور مزیش؟ آره خوب است. با میاد سابق خوردیم ما. با میاد سابق. دیر وقت بعد آمدی حتما این طرف. نه همیشه میایم. همیشه میایم. چطور بود فضای قرقه امروز بدرتون؟ حالا امروز فضای قرار بسیار یک فضای رومانتیک است. افسوس کسی نیست وقدر امروز بارانی است. شاید پسانتر خوب شود. پسانتر خوب شود. تنها آمدی یا فامیل؟ نه یکی از دوستا بود آوردمشان اینجا. خوب یعنی کار ما امروز یک میمانی داشتن اینجا به خاطر از این بخیر باشین. اشتی خوب معلوم میشه زیاد مرچخور هم هستین. حالا دیر شروع نخود که مرچ سرکه یا نباشه بس که مزه میکنه. بازیش میده را خراب بازیش میده را در بدل نکنه. نه انشالله. بخیر چون باشین. عادت داریم همراهش. عادت داری. یه وقت آدم هم دیر بادم که بخوره باستون بخوره خرابی میکنه. دقیقاً. تشکر. خوش آرام باشین. سلامت از این فضا لذت ببرین. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین قربانتان. اما مسئله کاسه را گفتی که یک نفر بود که تا 3 کاسه را هم دست گرفته میتونست. قبلا دمو باغ پل باغ مومی یک کسی بود نامش فراموش کردیم. یک کراچی داشت باز از طرف سود محصلین اینا کلش میمودن یک گیلاس هم نخود میداد. با اون نخود بسیار علاقه‌مندی داشت مردم. بازو همی 3 دانه قابک خودم وقتی میخواستم 3 دانه قاب میگرفت دست خود دفعتاً بسیار عاجل چون تعدادش زیاد میبود تعداد بیروار میبود رش زیاد میبود باراش در ظرف چند ثانیه خیلی توضیح میکرد. کاکا گفتی 2 دانه رو در 2 قاب دست گرفتی من رفتم یک کس در پل بامی بود 3 دانه قاب دست نگرفت بسیار مقبول بود. همین شور نخواست از مردم شما این خو یک واقعیت است. این خو یک واقعیت است که هم ازاره ما است. شور نخود و شور مشونگه همین مردم هستن که همیشه پختن. بدون از یا خود بدون شک دیگه کس نمیتونه این کار از این. یک زمان ما خود طفل بودیم و خیرخانه و موترهای سرویس کلینر نداشت. در هر جای یک غرفه بود در هر ازگاه یک نفر داخل غرفه شده بود یک کنده تکت پیشش می بود. میرفتی 1 روپیه تا میدادی. مردم یک ذره با فرهنگ خیلی زیاد بود خیلی تمدن مردم بالا بود. اگر 3 نفر منتظر سرویس می بود پای هم قطار می شدن بالا می شدن در موتر. باز چون ما طفل بودیم از ما کس کرایه نمیگرفت 1 2 نفر 3 نفر که پیدا میکردیم مستقیم در این موتر راز دی افغانان دیگه زیاد شورمشنگ و شور نخود بود. باز شورمشنگ 1 قران بود و شور نخود 1 قابش. باز ما بسیار علاقه‌مند بودیم که 4 قاب باید شورمشنگ بخوریم. چون یک قران بود 2 روپیه 4 قاب میشد. چون از ما کس کرایه نمیگرفت. ولی زمانی که کسی در داخل سرویس این پایش که در داخل پایدان میخورد به این مانانی کوریش سفید باشه از ما که دستنش بودیم بسیار احترامانه اون در جای خود راهنمایی میکردیم. باز در طول راه یک کس پیدا میشد به نام تفتیش. یک کسی بود میامد
بالا میشد در موتر، چون در کابل فرهنگ مردمی بود زمانی که تکت میگرفت در سرویس میشد دستش میبود. باز مردم اطراف ما که میامدن و تکت در جیب خود میموندن، دیگه معمول بود که باید کاری دستش باشه. او فقط یک سرویس یک چک میکرد، سیل میکرد. کسایی که تکت نمیداشت بسیار احترامانه ازش پرسان میکرد که بدن تکت داری موضوع از جیب خود میکرد. یعنی نگرفتن تکت یک شرم کلان بود، یک ننگ بسیار بزرگ بود. اگه نمیادم در داخل غرفه شیشه بود. او سیل نمیکرد کی تکت گرفته کی نه، کی در موتر میبره کی نمیبره. در پهلویش آدم بسیار با فرهنگ هم نشان می‌داد. بسیار زیاد. این زمانی که ما یک سیاست را میدیدیم که در دستش یک خلطه است، خلطه از را تسلیم میشدیم تا پشت خانهش را میبردیم. احترام خیلی پدرای ما را در مسجد روان میکرد که ببینید سعی کنید کس در مسجد هست میشه که اگه هست اینا رو مسجد که میبینیم خیلی فرق میکنه دیگه. او قرآن و روپی او وقتم که میگن نظر و قصایی که میکنن نظر و معلومات که ما دارم خیلی پیسه بوده. خیلی خب میگم یک قاب شورمشون امروز کاکا جانی رو چند دادی؟ 30-40 رو پس نی؟ مگم اون روز یک قاب شورما خود یک افغانی وقت ارزش داشت. و او 50 پول که یک قران میشه، چون 16 هم ما داشتیم 25 پولی قرانهایش سرخ بود. 16 پولی های ما که به اصطلاح 25 پولی بود زرد بود، روپایی های ما اینی سفید. یک چیز را بگویم، من در این سن و سال در این جوانی که قدر حسرتش میخورم، کسایی که ریشش سفید است، کسایی که سنشان بلند است، اینا خدا چه کسرت و محبت و صمیمیت و با فرهنگ بودن یارم. شخصا خودم حسرتش سخت رنگ میبرم، بسیار عذاب میکشم وقتی که مردم میبینم، بی احترامی را میبینم، تقریبا بی فرهنگی را میبینم. این در اون زمان اینقدر فرهنگ مردم افغانستان بالا بود. چند هتل داشتیم، هتل کابل ننداری بود، هتل کابل بود که فعلا سیلینا هست، همین هتل باغ بالا بود، سپینزر بار، اینی هتل سپوژمای بود. این اون زمان وقتی که عروسی میشد مردم طفل خودن نمیبرد عروسی. این فرهنگ حالا خارجی ها دارن، مگر ما در اون زمانی فرهنگ داشتیم. خیلی یک مردم اصیل در شهر کابل زندگی میکرد، خیلی به یک سویه بالا، خیلی به یک سویه بلند. همیشه میگن چیزا را که در طول 20 سال 30 سال در گزارش‌های رسانه ها که میبینم نه، فقط اون چند تا طفل کچگره نشان میده که اون در پاکستان است، خانه‌های توته و پرچرک. هیچ وقت از فرهنگ مردم افغانستان رسانه نکشیدن در تصویر که مردم یک وقت این تو مردم بودن یا اذیت نداشتن. این مردم بسیار مردم با فرهنگ بود. فرهنگ ما راسیای میانه ایران، پاکستان، همین 4 طرف که میبینی استانستان فرهنگ افغانستان رو اونا یاد گرفتن، ما برشان یاد دادیم. دقیق. ای کاش که مثل این کاکایم یگان مردم ها در بیای بشین گپ بزنه که سابق چی بوده مال حداقل اگه جور نمیشه یاد خوش شوه. اما گپایش خب بعضی هاش پیاده شد. یک برنامه را بسیار برنامه چیز بود جور کرده بود همین تلویزیون طلوع. برنامه چی بود؟ لافخانه مانده بود نامش، چایخانه. صحیح؟ اونو قصای بسیار ابتدایی، قصای بسیار که هیچ خوش مردم نمی‌آمد. یک روز من دیدم که یک برنامه باشه که حداقل از فرهنگی مردم قبل از این انقلاب‌ها که مردم چقدر فرهنگش بالا بود. زنان با جراب بودن، دامنایشان تا سر زانویشان بود، اما هیچ وقت چشم مردم به زن مردم نبود. خیلی احترام میکردن، خیلی دوست داشتن یکی دیگه خودم. اینقدر مردم با این صمیمی بود، با این منانی که همسایه این در کوچگی بود، در کوچه و در منطقه خود در مامن کوچه فامیل یکی دیگه تو احساس میکردیم که فامیل یکی دیگه هستیم، فکر نمیکردیم که همسایه. درست از خانه از اونجا بود، از ما در پولیش. نزاکت اجتماعی مرد از قدیم معمول است که جوانان بعد از این کمی 3-4 بجه و 5 بجه طرف دیگر بشن، معمولا طرف سرک میرن، دار دکان یا پیشترک. از قدیم ندیم در کابل هم رواج بوده. زمانی که ما میخواستیم حرکت بکنیم، اگر دوری سفید میدیم که داخل کوچه استاد، شاید 20 دفعه تیر میشدیم از پشت سرشون، متوجه نمیشدن. چون هر کس در کار خود. ما چی راز داشتیم که اگر احیانا پرسان بکنن کجا میری چی بوده. قربانت، من امرای کاکایم قصه میکنم شما یک چند تصویر ببینین که دیگه هم نسازه. قصه میخوایم که قصه بکنم شما یک چند تصویر ببینین.
رسیدیم در پیش دیگ. ما چی می گوشت چی بود؟ گوشت گاو گفت خب ما را داده بود. 2 ساعت و 45 دقیقه شد گوشت گوساله. خب نمیفهم که از گومیش بود از چی بود کالیج نرم نمیشه. خب بیایم دیگه بخیر بسم الله گفته بازش میکنیم که آستا پس میده بارشک شروع میشه کالیج از اینا خوردن هم نمونیم. گاز گل از خودتان جمع باشه چیز گپ نمیشه. خب بیایم خیمه شما برین طرف دسترخوان باز کشیدنش هم بکنن که به خدا دیگه مشیمه کشیدن آن هم نیست. همین رو بکشن باز یک جای یک جور میکنیم که شما یک جای میخورم. راستی یک میمان هم داریم لالا کم است. بیا اینجا پیشتر نام تا گفتی نامت یادم رفت. اونم تو که من در گزارش رفتم لالا کم رفته بود در کارش کتمه بود دیگه رو شاید تصویرم دیده باشین. همین نام تا پیشتر چی گفتی؟ فرمان جان گل. فرمان دستکای تا باشه بیا دیگه اینه بخیر بخارش برآمد اونجا یک چیزا رو میبریم یک دسترخانه کار میکنیم یک چی گفتی؟ چی دیست؟ سایست؟ سوا چی رقم شد؟ بخیر باشید. خیر دیگه بسم الله بخیر بریم طرف. خب بالاخره دیگه زیاد صبر کردیم. این صبر ما بالاخره که تمام شد. صبر ما به پایان رسیدم. تو بسیار حوصله کردیم. خب خوشبختانه که بخیر پخته شد. یک چکش کردم نرم شده بود بیشتر دیگه نمانده میگفتیم مگه این دفعه پخته شده یا نشده. خب مقصد ما دیگه حالا گپ ایست که این دسترخوان میادر نه چپری داریم نه چتریز هیچ چیز نیست. نه دیگه باران شروع کرده. حالا یک دو قوال بیادر این قورمه یک دفعه شروع نشه. خب به هر صورت لالا فرمانم آمد. لالا فرمانم دیگه اسپندی میکنه اسفند میکنه کلگی دیدیم قرقه هر روز خودش تیر است. اما که لالا فرمان یک دو کلمه گپ بزنم یک دو کلمه گپی که یعنی بسم الله که دیگه مانده شدی فرمان. من خب بچه شد تو مانده شدم رفتم این سرک برام من اون طرف دیدی مرک پیشتر رفتم. یک رقم پایکایم شیمه در دل نامالا صبحم چای نخورده بودم پیشتر یک دو قاشقک بیادر چی خوردم شد نخورد. بازم یک کم تو دارم به مزگک کت دیگه بیخی وار خطاستیم بیگه دیگه بسم الله کو با بچهش مرا نمره بیتی باز بگو که چطور است آشپز هستیم یا نه صحیحست یک کمک پیش بشی اما تو وطنکی هر لغمه را اینمه بگی نیم کیلو صحیح بسم الله کو بخیر. این سنگام یک رقم چپ و غلط است که بیخی دیگه کج و کور است. بسیار خوشمزه. بسیار خوشمزه. بسیار خوش. سعی کن لالا فرمان چطور تعریف نکرد. خدا راستی هم یک قورمه آمده بین قورمه شو. لالا فرمانی شوراست یا قورمه؟ دیگه خوب است یا قورمه و شوره اما بینش هست نه شورواست نه قورمه. نه قورمه است. اینه خوبش از دیگه. خوبیش است بسیار. گوشش نرم شده. تو بیا یک سعی کن. سام صحیح دیگه. سام صحیح. لقمه نرم شده. نرم شده. بخیر بخیر. بیک یک چند لقمه بخوریم صحیح باز خداحافظی می‌کنم. خب تشکر از کل شما که بیننده گزارش ما بودین. لالا فرمان کدام کار خدمت نیست. خیر ببینی خدا من خیر. اما باز ختم نان دیگه. صحیحست؟ کدام گفتنی برای مردم ما نداره. حالا چی بگیم ما دیگه چی گفتنی بگیم دیگه. به خاطر وطن مردمت کدام گفتنی نداری. نه. بگو خوش آرام باش. خوش آرام باشه کلگی میخوایم کم وطن سهله باشه رمی رشی از در ډیره خبره ده غټه ته پښتو نه او پښتو هغه کې ما ویل که تاسو پښتو نه پوهیږئ ډیره خطره قربان شم. خیر اوسئ. مکتب هم میری؟ مکتب نه چرا نمیری؟
حالت کار است که آقایم کار نمیکنه، ضعیف است. ما یک تنها است، میگم کار از این. کت لاله فرمان قصه دیگر باز بعد از نان میکنیم کار خوب نیست دیگه. تشکر بازم. خیلی. تشکر از شما که تا حالا بیننده گزارش شما بودین. پشت سر کم کم مردم ها دیده میشه که حالا آمدن آنک با فامیلا تفریح میکنن این طرف 5 دانه یک کشتی هم اون طرف میگرده. اونو مرغک هاست، کشتی یکای پایدلکی. کشتی میگن اونو چی میگن؟ کشتی اندلی میگن دیگه. اینجا همتون میگن باز نگین که ولی اشتباه گفت. خب به هر صورتش بسم الله فرمان جان تو دیگه نور جان بگو. تشکر از شما که همیشه بیننده گزارشای ما هستین. خدا کنه که امروز کدام کمی کاستی نشده باشه. به خاطر از اینکه ما امروز یک شب آشپزی سرم زده بود و من در خرقه کردم و تمام هم گپ زدم. به هر صورتش همیشه سبز باشین تا فردا که در یک بخش کابل بر شما مثل گزارش قبلی گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.